فرح دیبا در 22 مهر 1317 هجری شمسی در تبریز متولد شد. پس از اخذ مدرک دیپلم به فرانسه رفت و در رشته معماری در دانشکده هنرهای زیبا مشغول تحصیل شد. او با ازدواج با محمد رضا شاه به عنوان همسر سوم شاه و ملکه ایران و بعداً با وضع قانونی به سمت نایب السلطنه رسید. از جمله اصلی ترین فعالیت‌های فرح بعد از مرگ شاه متوجه براندازی نظام جمهوری اسلامی و حمایت مالی از راه اندازی رسانه‌ها و نشریات و گروه‌های سلطنت طلب بود. درود به همتون، خیلی خوش اومدین به کانال پادکست مهر. قراره تو این ویدیو قسمتی از زندگی فرح پهلوی رو براتون به نمایش بذاریم. با من همراه باشین. فرح دیبا، همسر سوم محمد رضا شاه پهلوی، در 22 مهر 1317 هجری شمسی در تبریز متولد شد. فرح علت انتخاب نام خانوادگی دیبا رو مربوط به شغل اجدادش در خرید و فروش پارچه‌های ابریشمی میدونه که اونها رو دیباچی مینامند. پدرش سهراب دیبا، متولد محله ششکلان در تبریز، یک افسر درجه‌دار ارتش شاهنشاهی بود که در پایان عمر خودش در اداره دادستانی ارتش خدمت می‌کرد. اون در عملیات سرکوب اسماعیل آقا سمیتقو از شورشیان معروف آذربایجان غربی شرکت داشت که در این جریان هم مجروح شده بود. در سال 1314 به قوای ارتش گیلان منتقل شد و برای خدمت به رشت اومد و با مادر فرح آشنا شد. مادر فرح فریده قطبی از خاندان‌های قدیمی گیلان بود. پدر فرح به علت سرطان معده زمانی که فرح 4 سال داشت درگذشت. پس از مرگ سهراب دیبا، فریده دیبا به تبریز باز می‌گرد و به مدت 2 سال به ازدواج موقت تاجری به نام رحیم آقا اپیکچی در میاد. مادر فرح ذکر میکنه که در این مدت فرح رو به علت علاقه به تحصیلش نزد برادرش محمد علی قطبی به تهران میفرسته. اما خود فرح گفته که من فقط 2 بار در 2 تابستون به تهران اومدم و برای اقامت دائم پس از جدایی کامل مادرم از اپیکچی و با پولی که از اون گرفت به تهران اومدیم و تا زمانی که فرح به دبستان میرفت در خانه دایی زندگی میکردند، اما بعدها خانه در حوالی بهارستان گرفتند. تحصیلات فرح در کنار تنها فرزند دایی خود رضا قطبی بزرگ شد و تحصیلات خودش رو در مدرسه ایتالیایی ها و سپس مدرسه فرانسوی ژان دارک که راهبه های فرانسوی اون رو اداره می کردند ادامه داد. اون در فعالیت های ورزشی، هنری مدرسه شرکت و کاپیتان تیم بسکتبال مدرسه بود. وی در مراسم ویژه روز یکشنبه در کلیسای کوچیک مدرسه نواختن پیانو رو به عهده داشت. فرح تا سن 16 سالگی در مدرسه ژان دارک به تحصیل پرداخت و پس از اخذ مدرک دیپلم به دنبال پسر دایی خودش به فرانسه رفت و در رشته معماری در دانشکده هنرهای زیبا مشغول تحصیل شد. فرح در دوران تحصیل در فرانسه جذب سازمان‌های دانشجویی حزب توده شد و مادرش دلیل اون رو روحیه حساس و مردم دوستی و عدالت‌خواهی و فقر و محرومیت در دوران کودکیش میدونه. انوشیروان رئیس فیروز از فعالان حزب توده ایران فرح رو به حزب معرفی کرد. فرح در اواخر دوران تحصیل در فرانسه تصمیم گرفته بود که با کریم پاشا بهادری، یکی از دانشجوهای ایران مقیم پاریس، ازدواج کنه و اونها در یک جشن کوچیک نامزدی خودشون رو اعلام کرده بودند. فرح بعد از 4 سال به ایران بازگشت، اما پس از آشنایی با شاه این نامزدی رو کلاً فراموش کرد و بعدها کریم پاشا به ریاست دفتر مخصوص شهبانو فرح انتخاب شد. مادر فرح میگه من در فرح تغییرات کلی احساس کردم. عجیب نبود دختری که در مدرسه ژان دارک تحصیل کرده و برای ادامه تحصیل به فرانسه رفته و همه دوران کودکی و نوجوانی خودش رو تحت نظر معلم‌ها و اساتیدهای فرانسوی گذرونده، اینقدر تربیت غربی و البته فرانسوی پیدا کرده باشه. آشنایی فرح با محمد رضا. در مورد این موضوع روایت‌های مختلفی وجود داره و علی‌رغم تفاوت‌هایی که در جزئیات یک نقطه اشتراک و شروع مشترکی دارند. در همه اونا سرنخ آشنایی شاه و فرح به داماد ذی‌نفوذ شاه یعنی اردشیر زاهدی میرسه. فریده دیبا میگه فرح که بعد از اومدن به ایران قصد بازگشت به فرانسه و ازدواج داشت، با مشکلی روبرو شد، زیرا نامش در لیست مخالفین شاه قرار داشت و به واسطه داییش و احمد علی ابتهاج
به اردشیر زاهدی رئیس امور دانشجویان ایران مقیم خارج معرفی شد. یک هفته بعد از اولین ملاقات، زاهدی فرح رو به ویلای حصارک دعوت میکنه و در اونجا با شاه آشنا میشه. فردوست میگه فرح از فرط استیصال برای اخذ کمک مالی به سراغ اردشیر زاهدی در حصارک میره تا بتونه در پاریس تحصیل و زندگی کنه. اگه ندونیم حصارک چیه، شاید اصلا این مسئله رو نفهمیم. در حصارک ویلایی بود که زاهدی و دوستاش منتظر شکار دخترها و زنها بودن و اگه زنی مورد پسند زاهدی نبود، اونو به رفیقاش میداد. حال این دختر با اطلاع از چنین وضعیتی برای درخواست پول به سراغ زاهدی میره. یعنی اینکه خودشو تقدیم زاهدی میکنه. لابد زاهدی از این دختر خوشش نیومده که اونو به محمد رضا معرفی کرده. به هر حال شاه در هواپیما از فرح به زبان فرانسوی خواستگاری میکنه و فرح هم بلافاصله قبول میکنه. در 29 آذر 1338 در کاخ گلستان جشن عروسی مفصل محمد رضا و فرح دیبا با حضور بیش از 400 مهمان برگزار میشه. مهریه فرح 5 میلیون تومان تعیین شده و به دستور محمد رضا یک حساب بانکی به مبلغ 2 میلیون تومان برای فرح باز شد. در 9 آبان 1339 ولیعهدشاه یا همون رضا پهلوی به دنیا اومد. تولد رضا انقلابی در کاخ سلطنتی پدید آورد. فعالیت‌ها و اقدامات فرح. به گفته اردشیر زاهدی، فرح تا تولد رضا بسیار محافظه‌کارانه برخورد می‌کرد و در مراسم‌های رسمی و محافل دربار فقط گوش می‌داد و جز جملات عادی چیزی دیگه به زبون نمی‌آورد. اما بعد از تولد رضا و اطمینان وی از ثبات زندگی خانوادگی و برطرف شدن خطر طلاق و جدایی، فعالیت‌های سیاسی اجتماعی فرح آغاز میشه. نخستین گام در این راه تشکیل دفتر مخصوص ملکه بود و اولین رئیس دفتر مخصوص ملکه کسی نبود جز نامزد سابق فرح یا همون کریم پاشا بهادری. مینو صمیمی از اعضای دفتر مخصوص فرح میگه دفتر دارای 2 بخش امور خصوصی ملکه و بخش دبیرخونه بود. ریاست بر کلیه موزه‌های کشور و کلیه مراکز فرهنگی هنری در سراسر کشور بر عهده فرح بود. اونها نیز وظیفه داشتن با برقراری یک پل ارتباطی بین ایران متجدد و فرهنگ غربی هویت فرهنگی جدیدی رو برای ایران به وجود بیارن. بنابراین هر ساله بودجه هنگفتی در اختیار رؤسای سازمان‌های فرهنگی و هنری قرار می‌گرفت تا اهداف بلند پروازانه شهبانو رو توسعه بدن. در واقع با ورود فرح به دربار پهلوی، دفتر ملکه از وضعیت تشریفاتی به کانون فعال سیاست، گزاری‌های سیاسی، فرهنگی، اجتماعی به ویژه با هدف ترویج اباحه‌گری و فساد در عرصه ادب و هنر ایران تبدیل شد. از جمله کارهای به اصطلاح فرهنگی فرح برگزاری جشنواره‌ها و از جمله جشن 2500 ساله شاهنشاهی و جشن هنر شیراز بود. دومین حرکت زیرکانه فرح وادار کردن شاه به تأسیس کاخ نیاوران بود، چون نمیخواست تحت نظر و نفوذ تاج الملوک و 2 خواهر شاه باشه. اردشیر زاهدی میگه که احداث کاخ نیاوران به ابتکار شخصی فرح صورت گرفت و کمتر از 1 سال بعد از ازدواج شاه و فرح آغاز شد و طرح اولیه نقشه کاخ رو خود فرح طراحی کرد. فرح که میخواست تهران و مانند پاریس دارای یک نماد و سمبل فرهنگی مخصوص باشه، طرح میدان شهیاد یا همون آزادی فعلی رو ارائه داد. طرح اولیه کاخ شکار شاه در قصر فیروزه و ساختمان تئاتر شهرم کار خود فرح بود. فساد مالی فرح. تو این قسمت میخوایم نمونه‌هایی از فساد مالی فرح رو بگیم. 1. جشن عروسی کذایی. برای جشن عروسی فرح هواپیمای اختصاصی به طور مرتب بین تهران و پاریس پرواز میکرد تا لوازم مورد نیاز مجلس جشن رو به تهران بیاره. گاهی اوقات خیاط فرانسوی که فراموش کرده بود یک نوار یا ربان رو به تهران بیاره، هواپیما رو به فرانسه برمیگردون، در حالی که همین ربان در تهران هم وجود داشت. 2. خرید قصرهای چند هکتاری. قصر بسیار مجللی در اطراف لندن وجود داشت که از بناهای تاریخی دوره ویکتوریا به شمار می اومد و یکی از قصرهای عمده لندن بود. این قصر در یک محوطه چند ده هکتاری قرار داشت. فرح فوراً اون رو پسندید و این کاخ رو به نام رضا خریداری کرد. همچنین فرح آپارتمانی در حدود 1 زمین فوتبال در غرب لندن که محلات عیان نشین در آن محدوده قرار داشت برای خودش خرید و از این خرید بسیار خوشحال شد، زیرا آپارتمان درست شبیه آپارتمان اشرف در نیویورک بود.
3. دست و دل باز بودن در خرج بیت المال. فرح در خرج کردن نیز دست و دل باز بود. به عنوان نمونه برای تامین هزینه خروج غیرقانونی فریدون جوادی از ایران به فرانسه مبلغ 3 میلیون دلار خرج کرد. نمونه‌های دیگر مثل دستور شهبانو برای ترخیص یک دستگاه ماشین مرسدس بنز با معافیت از حقوق و عوارض گمرکی برای لیلی امیر ارجمند در سال 26/6/1349 و همینطور ترخیص ماشین بنز برای 4 نفر از مدیران دفتر ملکه با معافیت از پرداخت حقوق و عوارض گمرکی. رئیس دانشگاه فرح پهلوی شاهرخ امیر ارجمند بود که دارای انحرافات اخلاقی است و اتکا به شغل زنش توانسته بود مشاغل عالی در دانشگاه تهران علیرغم نداشتن صلاحیت علمی لازم با کمک دکتر نهاوندی به دست بیاره و علاوه بر داشتن این شغل در زدوبندها و کارهای مقاطع نیز دست داشته بود. فردوس در مورد فساد مالی فرح میگه از دیگر کارهای فرح خرید خانه‌ها و ساختمان‌های قدیمی بود و پول هم از طرف دفتر فرح پرداخت میشد. از این قسمت‌ها در دفتر فرح زیاد بود. یه بخش برای قلمدان، تابلو، کتب خطی، اسناد تاریخی که به امضای مقامات مهم گذشته رسیده بود، یه قسمت برای فرش که بسیار وسیع بود و سوء استفاده در آن بسیار وسیع بود و غیره. همه این بساط برای سرگرمی خانم فرح بود و میلیاردها تومان از بودجه کشور هزینه میشد. هزینه شخصی فرح و جواهرات و بذل و بخشش‌های اون، هزینه ایجاد کاخ نیاوران و مرمت کاخ زمان قاجار، هزینه‌های سنگین مسافرت‌های محمد رضا و فرح، هزینه جشن‌های 2500 ساله و تاجگذاری و جشن هنر شیراز و که همه سلیقه فرح بود. اگر محاسبه بشه ارقامی عجیب و غیر قابل تصور به دست میاد. بنابراین اگه دوران فرح رو اوج فساد و چپاول و غارتگری بدونیم دروغ نگفتیم. برگزاری جشن شیراز. جشن هنر شیراز زایده فکر غربی ها و به نام فرح بود. این جشن بخش عظیمی از دستگاه اجرایی حکومت رو به خودش مشغول می کرد. لیست هیئت امنا در سال 1346 شامل نخست وزیر، 7 وزیر، 7 رئیس سازمان، استاندار، شهردار و که همگی در اختیار سازمان جشن هنر بودند. اوامر ریاست هیئت امنا یعنی فرح پهلوی را اجرا می کردند. در ماده 7 اساسنامه همه کس را فرح باید معین می‌کرد. جشن تاجگذاری. از دیگر جشن‌ها جشن تاجگذاری بود که به مثابه سایر جشن‌های شاهنشاهی یا الگوپذیری از بیگانگان و به خاطر نمایش قدرت و جلال سلطنت نزد آنها به نمایش رسید و در این راستا فرح که خودش ناظم و کارفرمای امور فرهنگی رژیم پهلوی می‌دونست، اولین گام رو در سال 45 با مکاتبه به سفارتخونه‌های ایران در کشورهای اروپایی برداشت. روزنامه کیهان می‌نویسه تاجی که اولیا حضرت فرح در روز جشن تاجگذاری بر سرش خواهد گذاشت تقریباً 2 کیلو وزن داره و جواهرات اون در میان طلا و طلای سفید کار گذاشته شده. قیمت این تاج رو هیچ وجه نمیشه تخمین زد. این تاج میلیون‌ها دلار ارزش داره. فرح برای حضور داشتن معلم فرانسویش در مراسم تاجگذاری دستور تهیه بلیط داد. این تبذیر و اسراف سرمایه‌های ملی در حالی صورت می‌گرفت که مردم ایران دارای مشکلات فراوانی بودند. نمونه از این مشکلات مسئله سیل مازندران در مهر 1346 بود، 1 ماه قبل از برگزاری جشن تاجگذاری. خلاصه اینکه فرح قدرت زیادی در دربار پیدا کرد تا حدی که در سال 1346 نایب السلطنه شد و اونطور که مادر شاه میگه نایب السلطنه شدن به اصرار خودمون بود. موقعی که پزشکان فرانسوی تشخیص دادن که در محمد رضا آثار بیماری پروستات پیدا شده، فرح محمد رضا رو وادار کرد که تا قانون وضع کنه و فرح رو نایب السلطنه خودش قرار بده. قدرت دفتر شهبانو در سالهای آخر رژیم پهلوی بسیار افزایش پیدا کرد، به طوری که گاه در عزل و نصب وزرا و رؤسای ادارات دخالت می‌کرد. راجی از قول هویدا نقل می‌کنه که به هنگام استعفا از تخت وزارت اعلیحضرت فرمود وزیر دربار باشم، ولی هیچ تمایلی نداشتم چون می‌دونستم دفتر مخصوص شهبانو تبدیل به نوعی قدرت رقیب برای دولت شده و در عزل و نصب وزرا دخالت می‌کنه. در اسناد ساواک اومده برای صدور حوالجات ارضی دفتر مخصوص اولیا حضرت شهبانوی ایران و حقوق ارضی
تغذیه فرزندان والا حضرت‌ها و پرداخت مطالبات سفارتخانه‌ها مبلغ $50,000 مورد احتیاجه. فساد تحت عنوان خیریه. از دیگر امور دفتر شهبانو بنیاد امور خیریه فرح بود که به جهت ایجاد وجهه‌ای مردمی و انسان دوستانه صورت می‌گرفت و در سال 1339 شروع به فعالیت کرد. چند نمونه از جمعیت‌ها و سازمان‌هایی که فرح عهده‌دار اداره اونها بود، حمایت از مادران و نوزادان، کنگره‌های پزشکی، آموزشگاه نابینایان، دانشگاه و بیمارستان‌ها، ایجاد چند پرورشگاه، تأسیس کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان. آنچه تحت عنوان امور خیریه انجام می‌گرفت، فی‌الواقع چیزی بیشتر از یک نمایش نبود که غالباً هم برای جلب توجه کشورهای غربی به اجرا در می‌آمد. تشکیلات خیریه شهبانو ظاهراً آنچنان جلوه آب و رنگی داشت که از دور همه را به شدت تحت تاثیر قرار می‌داد. تشکیلاتی که در عمل واقعاً ناقص، بی‌ثمر و بی‌کفایت بود. سوء استفاده مالی و اطرافیان فرح. مسئله دیگری که در مؤسسات تحت ریاست فرح وجود داشت، سوء استفاده و رشوه‌های کلان و اختلاس‌هایی بود که توسط دوستان و یاران اون صورت می‌گرفت. به این ترتیب کمک‌های مردمی که به این سازمان می‌شد اکثراً در جیب حضرات انباشته می‌گشت و مبلغ اندکی به صرف خانواده‌های بی‌بضاعت می‌رفت. فخر روحانی میگه در سازمان حمایت از کودکان وابسته به اصطلاح بنگاه خیریه شهبانو به شیر خشکی نیاز داشتیم که برای مصرف کودکان معلول ذهنی مفید باشه و از نظر بودجه نیز کاملا تامین بودیم. اما مدیر عامل ارزان ترین شیر خشک رو که از نظر کیفیت در پایین ترین حد قرار داشت انتخاب کرد و اون محصولی بود که در سوئد برای تغذیه گوساله ها استفاده میشد. فساد اخلاقی فرح دوست داشت که محیط دربار بی‌بندوبار و در دستون و مطابق میلش باشه. از وقتی که زن محمد رضا شد، پای افراد عاطل و باطل به دربار باز شد. ترویج بی‌بندوباری و اباحه‌گری. چون فرح در فرانسه بزرگ شده بود و فرانسه در عالم مهد بی‌بندوباری و ولنگاری مجالس رقص ترتیب میداد و در این مجلس رفقایش مثل فریدون جوادی، فرهاد ریاحی و امثال اینها رو می آورد و حرکات سخیف می‌کردن و اسم اون رو تنوع طلبی می‌ذاشتن. شهبازی دلیل سمیت فرح با استوار پنجشیر رو در این میدونه که پنجشیر یک بار فرح رو در حال معاشقه با مربی سوئیسیش دیده بود ولی به روی خودش نیاورده بود. مبارزه با حجاب و چادر. فرح میگه وقتی به مقام شهبانویی رسیدم و شروع به مداخله در امور اجتماعی ایران کردم، جزو اولین برنامه‌هایی که به شدت دنبال می‌کردم مبارزه با حجاب زنان و به ویژه دانش آموزان و دانشجویان بود. بخشی از طرح رژیم شاه در برخورد با حجاب ممنوعیت زنان چادری از استفاده از خدمات سازمان‌های اجتماعی مانند جمعیت بهزیستی و آموزشی فرح پهلوی، جمعیت شیر و خورشید سرخ ایران و انجمن ملی حمایت کودکان بود. سرانجام فرح در 26 آذر 1357 شاه و فرح از ایران فرار کردند. ابتدا به مصر و سپس به مراکش، مکزیک، پاناما و دوباره به مصر رفتند. 5 مرداد 1359 شاه در بیمارستان قاهره مرد. پس از مرگ شاه نزدیک 1 سال فرح و فرزندانش در مصر ماندند و فرح برای چند ماه نایب السلطنه شد. در سال 1360 فرح به همراه فرزندانش به غیر از رضا به آمریکا رفت، ولی بلافاصله بعد از اینکه وضعیت تحصیل و اقامت فرزندانش را سر و سامان داد، خود دوباره به پاریس، شهر رویاییش بازگشت. فرح در پاریس تشکیلاتی شبیه دفتر مخصوص ملکه ایجاد کرد که همکنون مسئولیت دفتر در اروپا بر عهده فریدون جوادیه. از جمله اصلی ترین فعالیت‌های فرح بعد از مرگ شاه متوجه براندازی نظام جمهوری اسلامی و حمایت مالی از راه‌اندازی رسانه‌ها و نشریات و گروه‌های سلطنت طلب بود. ممنونم ازتون که تا انتهای این ویدیو همراه من و کانال من بودین. برای حمایت از من لایک و سابسکرایب یادتون نره. با من همراه باشین.